Cristiano Ronaldo توی و بعد بریم سراغ اصلی. یا نه و دمت گرم. Iran Discovery. مرسی. بخواهیم بریم خودمون معرفی بفرمایید و بعد بریم سراغ اصلی. Iran Discovery. اصلا میشنوید. یلدا بهانه ایست تا در کنار هم باشید و انار محبت را داد کنید. من تو را همکار باشم همچو پیش، خود روزگارها خیره سر شدی، خود مسلمان ناشده لاغر شدی. این چه جای است و چه پست است و خوشا، پنبه ای اندر دهان خود فشار. به دمت گرم. مرسی، خیلی ممنون، خیلی متشکرم. تشکیلشون بفرمایید دیگه، پر انرژی. دکتر کریستیانو رونالدو توی معلمش ندا. Iran Discovery. حالا ناخونکار قبول نیست. قبوله؟ به افتخارش یه دست بزنید. بفرمایید. به. خیلی لطف کردید. دست شما در خانم معلم، خانم مهندس، خانم دکتر عثمان بشینا. خب بریم دو تا از دختر خانم ها اینجا داوطلب شدن. یه لحظه بیام بالا. صدا این صدا رو بدید. اوکی. بیام بالا دختر بلا بیاد. آره صدا بیاد. حاج علی بذار بیاد. خب دو تا دختر خانم بیاد. الان تو آقایان داماد گفتن دستشون بالا بیا کار جایزه. تو الان خانم بید. انشالله. نه جهان رو بچه هستی افر. شما عرض کنید. آفرین. خب بفرمایید.
شعرتون رو بخونید و ما همه خودمون هم کن Iran Discovery. آفرین دارا اسم دختره؟ پسره ولی که دختره دندون تعلا یا نه سریع تمام شد 30 ثانیه دیگه Iran Discovery.